من میتونم این مصاحبه ازتون بکنم؟ من بلاگرم. در مورد چی؟ در مورد اینکه شما مثل ما میخواین برین. کجا برم؟ باز این چشام. خب امروز روز سوم جنگه، میخواین که از تهران بریم. به نظر امن میومد. لپتاپمو دادم بازار رضا سمت شارع ولیعصر است. گفتم برم تحویل بگیرم بیا. رفتم سمت مترو صیاد. تو راه همین ماشین چینی رو دیدم که روی خودروبر همینجوری مونده. اسرائیل گیر کرده. شهرتون، روستاتون، دهتون، زمینتون. نه خب تهران بودیم. ما اطراف خونه ما نمیزد. موقع نگاه تو نقشه نبودیم. تهران پاست. نمیزد اونجا. نه. کجا میریم آقا؟ هستیم آقا، همه هستیم. هستیم. کجا بریم؟ زمان جنگ کجا بودین؟ زمان جنگم تو تهران بود. تهران بودیم. منم تهران بودم. تهران بودیم. هیچ جا هر جا بریم اگه بخواد خدا جونمون رو بگیره، هر جا که بریم ایران جونمون رو میگیره. محل کسبمون اومدیم کجا بریم؟ کلا همه دارن میرن. همه دارن میرن. این آقا یه دفعه اومد. نگو از بچهای مسجد محل خیال کرده من جاسوس اسرائیل. عکس دور گرفت بده بریم. آره. هستیم پس تا تهش. همینجا میمونیم، هیچ جا هم نمیریم. قربون شما. آقا موفق باشید. سلامت باشید. خب این دودی که میبینید ستاد نیروهای مسلحه که من دارم میرم چهارراه ولیعصر لپتاپمو بگیرم که صیاد. یه کامپیوتر همراهمون باشه ببینید. هم که مشغول دیدن اخبار جنگ. با اینکه با تعمیرکار هماهنگ کرده بودم ولی چون بالاتر رو زده بودن اینا هم رفته بودن. منم برگشتم خونه. جو فرار بود و همه چمدون به دست. زنگ زدم لیلا ولی خطش تو دسترس نبود. نگرانش شدم، SMS دادم. پشت ایستگاه یه تره باره، رفتم توش یه ذره خرید کنم که واسه سفر همیشه جور باشه. خب اونجوری که به نظر میرسه اون کسایی هم که نرفته بودن تا الان مشغول شدن برای رفتن. این نونوایی لواشی من تا حالا جلوش صف ندیده بودم. دیگه از کوچه‌ام بالا نیومدم که از جلوی مسجد رد بشم که یه مدافع ارزشی ما رو بگیره به عنوان جاسوس و از این ور. یادم افتاد که تنها دوستم هم چند روز دیگه اسباب کشیشه ولی من نیستم کمکش کنم. طبق این 3 روز شب شد و تاپ و توپ شروع شد و ما هم داریم میریم. طبق معمول ترافیک بود ولی خیلی ماشینای عجیبی دیدم. نیومده بودن تا حالا پارکینگ بیرون. و تاریخ برای من تکرار شد. برای شما چطور؟